اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. برارای گل امروز که هستم و اینجا در استودیوی اسنزیا صاحبم دی مشتاق حسین لالیم و ولنه دفعه یک دنه نوها خانده ماشاءالله بسیار خوب کوشش کرده از طرف کو بسیار زیاد خوب خانده. زیشان ایدر لالیم و یک دنه نوها خانده اردویشی که هسته کلامی سجاد علی سهر هسته دیگه ای اردو بچه ولنه دفعه خانده ماشاءالله از طرف از خود خوب بسیار خوب کوشش کرده دیگه. از امی برارا که ویدیو از مرتوغ منه امیدوار است که بخشی تمامی دعا کنه خاصن بخشی زیاردو خدای ناره جر شیر بده انشالله. فواد حسین خدای قیس خبر از عقید ما کم تویم خبر از سمای پرنم تویم آدمی درگه مد خدمت تویا طبیب هر مشکل و هر غم تویم خوش آمدی باغ گلزار حسین جان زنده نباشی ای عزادار حسین جان. یا حسین یا حسین یا حسین یا حسین من باکس زایرانت عکس خود را میبینم من باکس زایرانت عکس خود را میبینم چی قدر باریک بینم ای حسین نادر گرد پای زوار حسین جان مندن باشی ای عزادار حسین جان. نادر گرد پای زوار حسین جان مندن باشی ای عزادار حسین جان. از راهی دور پر خطر امن یقینا از دل جان است طلبکار حسین جان. عمر من تئی شد بحسرا باغمت خلوت نشینا چون کبوتر برگشایا سویان مهر مبینا ریکاردینگ بخیالیم کمپلیت شد نه؟ نه ریکاردینگ که کمپلیت شد. خب از آقای مشتاق بخیالیم بیرو رفت. آقای مشتاق خان نامش رفت. چطور است از ریکاردینگ چطور تیر شد اکسپریانس شد؟ اول نه بوده شما یا نازی پیشم خنده دیم؟ درست آقای سیف که دوستا که از پیش خنده بودیم. مطلب گروپ خنده نازی پیش. خب گروپ والا خنده بود سولو والا کسی این دفعه فرست راین بود دیگه خب صحیح. سلام آقای زیا خوبین بخیرین جانشون جور است؟ شکر صحتشون خوش است. آقای زیا اولی رو بگین که از مندگی ها چطوری؟ مطلب سیزن شما یا کار زیاد است فول؟ خوبه دیگه مطلب ولی شروع که مشکل میشد ولی عادت مونیم. خب استیان عادت نیم بخوابیم باز مردم مگر شما تایمینگ چینج کنید شیدول کنید دیگه شیدول که مشکل چینج کنید از مشاو کار دیگه روز هم زره رست مونیم. خب یعنی شیدول از ما کست چینج نموشه دیگه هی است تمام دنیا تقریبا انجی ولایت. خب اون کاری
मतलब आर्टिस्ट असतं तो फार ज्यादातर तर उलट आहे की शाव असतं हो बस म्हणजे की यार मॅनेज म्हणे मतलब मर्दम खो ज्यादा कोशिश तरह की सुब टाइम करना आई थिंक नाक सुब टाइम्स में बरेच मग बेहतर असतं की हो हाँ बरेच मग बेहतर असतं लेकिन मर्दम के असतं ज्यादातर होना की माय रिकॉर्डिंग म्हणा हाँ होना ज्यादातर के असतं बाद az मगरिब माय बाद az मगरिब क्यों ना पाया तकरीबन नालम शुद्ध 1 बजे शाव लेकिन में तरमो रता से बजे शाव 4 बजे शाव दिगा तजु सूरत बस टाइमिंग अजमो मोबाईल ते हिसाबी टाइमिंग अजना बायत हो बस माशाल्लाह सेटअप शुमको بسیار زبردست است एक्सपीरियंस هم کدی بهترین بود فعلا मतलब می قدر کی مو وش کده یا مو توالش ته خد مردم میتر सेटअप ندیده सेटअप वजी खातिर मोश सकते कि मो हर चीज जरूरियात बदला मनार मो बस मो रसीदा मनार के अस्तर जोर कदे बरे कस्टमर हो दिगर ज्यादा अगर वस मोश इंशाल्लाह मजीद बेहतर जोर मुन इंशाल्लाह इंशाल्लाह मतलब شما از این پیش اینجا نبودین I think نه نما تازه 1 سال مشامرت اینجا خب 1 سال اسپیش ما در هزار تاون خب मतलब استارتینگ کارشم چینم نشود و از کجا شروع شد شوق بود یا यार शौक بود خب یعنی शौक بود دیگه مکم کم خدا مم کم میخوانی بس این शौक بود دیگه تقریبا چقدر سال میشه ما از 2018 کار گرفتم دیگه 2018 और प्रोफेशनल तौर पर मतलब उसका स्टार्ट करने प्रोफेशनल की बात है बिल्कुल प्रोफेशनल دیگه تبالی نرسته دیگه نه از وی حساب شي نه مثلا فعلا د حسابي معاشري از مو پروفیشنل ایم دیگه دمزی حساب کی شمو مینیج کدر ای دیگه میتونم خب مینیج کدر ای ان شاء الله از این قدم मतलब خوب میشه हाँ इंशाल्लाह मतलब वो باید خوب شونه دیگه کوشش کدر ای میتونم ان شاء الله और आखिर एक सवाल بود कि मतलब شمو लोकेशन شم کجا है और यार लोकेशन از ما کستا زی سری خرطار कडेस उसके از मेन सर खतार कम बाल पाई دیگه اینج کستا سرگلی شهید طالب آقا این من جستا دبلی मेन रोड است خب دیگه اینج مو ऑडियो रिकॉर्डिंग و می मिक्सिंग मास्टरिंग पहुंचस प्लस कस्ता वीडियो प्रोडक्शन हम کار شمیدی شما مهربانی آقای استاین شم دیگه مو از طرف شما بالکل گفتش تا خانه خدا راضی است بهترین اور چون از مو اردو دوست مو که است مطلب تر سینیر نبود یش فرست تایم شو بود دیگه مطلب سینیر نبود فرست تایم شانس بهترین تhank you دیگه thank you آقای جور باشین مهربانی